سلام و درود. مهدی صمدی هستم، مدرس و معامله‌گر بازارهای مالی. با آموزش سبک سطوح معتبر ایچیموکو با شما همراه خواهم بود. در جلسه دوم با ساختار مارکت آشنا خواهیم شد، با ساختار مارکت در پروسکشن. ساختار مارکت به طور کلی به سه حالت: ساختار صعودی، ساختار نزولی و ساختار خنثی که سایت وی گفته میشه تقسیم میشه. در ساختار صعودی ما شاهد تشکیل سقف‌ها و کف‌های بالاتر هستیم. در واقع سقف‌ها و کف‌های اصلی بالاتر تشکیل میشه. اگر حرکت اصلی ما بین دو کف و سقف اصلی تشکیل شده باشه، به خاطر اینکه سقف اصلی ما بالاتر از کف اصلی ما تشکیل شده، ما یک ساختار صعودی اینجا داریم. در ساختار صعودی سقف‌ها و کف‌های اصلی بالاتر تشکیل میشه. در ادامه با شکست این سقف اصلی، این کف تبدیل به کف اصلی میشه و به نام کف بالاتر مشخص میشه. عبارت HL یعنی higher low، یعنی کف بالاتر. چون این سقف اینجا شکسته شد، در نتیجه این کف اصلی میشه و چون بالاتر از این کف قبل هست با HL یا higher low مشخص میشه، یعنی کف بالاتر. در ادامه بعد از یک حرکت اصلاحی مجدد و تشکیل سقف اصلی، مجدد سقف اصلی ما شکسته میشه و ما به خاطر تشکیل یک کف بالاتر اینجا یک هایلو مجدد تشکیل میشه. پس مشاهده میکنیم که در ساختار صعودی کفها و سقفهای بالاتر تشکیل میشه. کفها و سقفهای اصلی بالاتر تشکیل میشه. در مقابل در یک ساختار نزولی ما شاهد تشکیل کفها و سقفهای پایینتر هستیم. یعنی در واقع کفها و سقفهای اصلی پایینتر تشکیل میشه. بعد از تشکیل یک کف و سقف اصلی، به علت اینکه سقف ما بالاتر از کف قرار گرفته، یعنی در واقع سقف اصلی ما بالاتر از کف اصلی ما قرار گرفته، ما شاهد یک ساختار نزولی یا یک حرکت اصلی نزولی هستیم. و بعد از انجام یک اصلاح کف اصلی ما شکسته میشه و یک سقف پایینتر تشکیل میشه که به این سقف پایینتر لوئر های گفته میشه. عبارت HL اینجا یعنی سقف پایینتر، لوئر های. در ادامه مجدد شاهد یک حرکت اصلاحی هستیم و بعد از این حرکت اصلاحی با شکست کف پایینتر، لو، بعد از یک حرکت اصلاحی یک کف پایینتر برای ما تشکیل میشه. در ادامه خواهیم گفتش که مبنای تشکیل این لو
به علت اصلاحی که اینجا انجام شده اندازه و میزان این اصلاح باید چقدر باشه که این لو ما تایید بشه به عنوان کف پایینتر. خب کف پایینتر تشکیل شد و در ادامه این کف مجدد شکسته میشه و یک سقف بالاتر اینجا تشکیل میشه، روئل های. خب مشاهده میکنیم که در ساختار نزولی کفها و سقفهای اصلی پایینتر تشکیل میشه. از مشخصه ساختار نزولی تشکیل کفها و سقفهای اصلی پایینتر هستش. حالت سوم یک حالت رنج هستش و حالتی هستش که مارکت کفها و سقفهای برابر تشکیل میده که ما به این حالت ساید وی یا تریدینگ رنج میگیم. حالتی که سقفها و کفهای برابر اکوال تشکیل میشه بهش میگیم ساید ویر یا ساختار خنثی. خب در واقعیت بر روی نمودار در این قسمت هایی که اصلاح انجام میشه ما شاهد یک تشکیل یک کفها و سقفهای جزئی یا فرعی هم هستیم. در واقعیت به این زیبایی و به این مرتبی نیستش. واقعیت چارت تقریبا به این صورته که ما در حرکات اصلاحی کفها و سقفهای جزئی یا فرعی هم برای ما تشکیل میشن. مشاهده میکنید در حرکات اصلاحی که بین سقفها و کفهای اصلی تشکیل شده ما شاهد یک کفها و سقفهای فرعی یا جزئی هم هستیم که بهش میگیم های یا لو مینور. به سقفها و کفهای اصلی های و لو ماژور گفته میشه و به سقفها و کفهای فرعی یا جزئی های و لو مینور گفته میشه. در واقع حرکت اصلی ما بین سقف و کف اصلی تشکیل میشه و ما ساختار رو در سقف و کف اصلی تشخیص میدیم. اینجا وقتی که کف اصلی ما پایین تر از سقف اصلی ما باشه مشخص میشه که ساختار ما یک ساختار صعودی هستش، چون در ساختار صعودی میدونیم که کفها و سقفهای بالاتر تشکیل میشه. اینجا کف اصلی ما پایین تر از سقف اصلی ما هستش و در ادامه مشاهده میکنید به خاطر تشکیل کفها و سقفهای بالاتر ساختار ما صعودی هستش. این قسمت که بین کف و سقف اصلی قرار گرفته به حرکت اصلی یا ساختار اصلی معروف هستش و این قسمتی که حالت اصلاح داره به حرکت اصلاحی یا پولبک معروف است. در ادامه وقتی که اصلاح در حرکت اصلاحی شاهد اصلاح هستیم، یعنی این کف فرعی یا جزئی شکسته میشه، این سقف برای ما سقف اصلی میشه. یعنی در واقع ملاک تشکیل سقف اصلی در ساختار صعودی اصلاحی هستش که در اون اصلاح باید یک کف جزئی یا داخلی حداقل شکسته بشه که اصلاح یا فاز پولبک ما تایید بشه و سقف ما اینجا تبدیل به سقف اصلی یا های ماژور بشه. در پراس اکشن کلاسیک این مبنا رو
میزان حالا درصدی از اصلاح از گام قبل میدونن. بر فرض مثال گفته میشه که اگر حداقل 38% گام قبل اصلاح داشته باشه، این سقف به عنوان سقف اصلی مشخص میشه. ولی این مورد همیشه دقیق نیست و بهتر است که با اصول پروتکشن عرضه تقاضا وقتی که در حرکت اصلاحی سقف یا کف، که در اینجا کف فرعی یا جزئی شکسته بشه، در واقع حرکت اصلاحی ما تایید میشه. حرکت اصلاحی یا حرکت پولبک ما تایید خواهد شد و این سقف به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته خواهد شد و این حرکت اصلاحی ما در بین این کف و سقف اصلی به عنوان پولبک در نظر گرفته میشه تا موقعی که این سقف یا این کف اصلی شکسته نشه. هر حرکتی در این فاصله، حالا میتونیم بهش رنج هم بگیم، در این رنج به عنوان اصلاح یا پولبک در نظر گرفته میشه. در ادامه با شکست سقف اصلی ما، پایین ترین کف از نقطه شکست تا سقف اصلی ما به عنوان کف اصلی یا لو ماژور در نظر گرفته میشه. یعنی در واقع پایین ترین کف بین سقف اصلی ما و نقطه شکست ما میشه کف اصلی ما. چرا ما این کف رو در نظر نگرفتیم؟ ما پایین ترین کف رو از نقطه شکست، اینجا شکست انجام شده، تا سقف اصلی ما یک خط میکشیم، پایین ترین دو طرفش رو خط میکشیم، پایین ترین کف رو به عنوان کف اصلی در نظر میگیریم. خب ساختار ما اینجا صعودیه از قبل، چون مشخصه کف ما پایین تر از سقف اصلی ما قرار گرفته و ساختار ما یه ساختار صعودی هستیم. در ادامه وقتی این سقف اصلی شکسته میشه و برای ما اینجا یک کف اصلی تشکیل میشه، چون ساختار ما صعودی هستش و شکست این سقف اصلی در واقع باعث ادامه ساختار میشه، در نتیجه این کف اصلی تبدیل به کف معتبر خواهد شد. در واقع در ساختار صعودی کفهای اصلی ما تبدیل به کفهای معتبر میشه. کفهای معتبر همون کفهایی هستند که معامله‌گران بزرگ و سازمانی در اون نقاط سفارشات خرید و فروش خودشون رو ثبت میکنن. در واقع ما با تشخیص کف و سقف معتبر که همون سطوح عرضه تقاضا یا کف و سقف عرضه تقاضا هستن، نقاطی رو مشخص میکنیم که معامله‌گران بزرگ و سازمانی در اون نقاط وارد و خارج میشن، سفارشاتشون رو خرید و فروش رو ثبت میکنن. اینجا با شکست این سقف اصلی به خاطر صعودی بودن ساختار ما، ساختار مارکت، کف اصلی ما تبدیل به کف معتبر میشه. در ادامه وقتی که اصلاح ما تایید میشه، یعنی حرکت اصلاحی ما تایید میشه، یعنی چی؟ یعنی این کف داخلی ما شکسته میشه، حرکت اصلاحی ما تایید میشه. وقتی حرکت اصلاحی ما تایید بشه، این سقف ما به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه. در نتیجه رنج ما یا حرکت اصلی ما
آپدیت میشه. کف اصلی یا کف معتبر ما اینجا قرار داره و سقف اصلی ما اینجا تایید میشه. رنج ما آپدیت شد، تغییر کرد رنج ما و هر حرکت اصلاحی بین این سقف اصلی و این کف اصلی که تبدیل به کف معتبر شده حکم پولبک و اصلاح رو خواهد داشتش تا موقعی که یکی از این سقف و کف ها شکسته بشه. خب وقتی که ساختار صعودی باشه و سقف ها شکسته بشن باعث ادامه ساختار صعودی خواهد شد و وقتی که این کف ما شکسته بشه، این کف اصلی ما شکسته بشه، یعنی آخرین کف صعودی ما شکسته شده و باعث تغییر روند خواهد شد که در ادامه تغییر روند رو با شکست آخرین سقف و کف صعودی خواهیم گفت. پس با تایید حرکت اصلاحی یعنی شکست کف فرعی یا جزئی اینجا، این حرکت اصلاحی پولک ما تایید شد، در نتیجه این سقف ما تبدیل به سقف چی شد؟ سقف اصلی شد. در ادامه با شکست این سقف اصلی پایین ترین کف از نقطه شکست در این نقطه تا سقف اصلی که تشکیل شده به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه. مشاهده میکنید در ساختار صعودی داره کفهای اصلی بالاتر تشکیل میشه و همچنین سقف‌های اصلی بالاتر هم داره تشکیل میشه. از مشخصه ساختار صعودی تشکیل کفها و سقف‌های اصلی بالاتر هستش. با شکست این سقف اصلی پایین ترین کف از نقطه شکست تا سقف اصلیمون به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه. چرا این کف رو در نظر نگرفتیم؟ چرا این کف پایین ترین کف از نقطه شکست تا سقف اصلی به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه؟ چون ساختار ما صعودی هستش و شکست این سقف اصلی باعث ادامه ساختار میشه، در نتیجه کف اصلی ما تبدیل به کف معتبر میشه. خب کف و سقفایی که کف معتبر میشن، در واقع ما انتظار داریم که وقتی قیمت به این کف و سقفا میرسه به این کف و سقفا واکنش نشون داده بشه، یعنی برگشت داشته باشیم از این کف و سقفا، ریورس داشته باشیم. چرا؟ چون این کف و سقف‌هایی هستن که معامله‌گران بزرگ و سازمانی میان در این نقاط سفارشات خرید و فروش خودشون رو ثبت میکنن. پس انتظار داریم وقتی قیمت نزدیک این سطوح یا نقاط میشه شاید واکنش باشیم. آیا سقف و کف معتبر شکسته میشه؟ بله، سقف و کف معتبر هم شکسته میشه. به خاطر این همیشه باید با تاییدیه برگشت از سقف و کف‌های معتبر رو تایید داشته باشیم. بدون تاییدیه نمیتونیم در نزدیک سقف و کف‌های معتبر وارد بشیم. چون اگر بخوایم صرفاً بگیم اینجا سقف و کف معتبری تشکیل شده و ما احتمال میدیم که قیمت بیاد نزدیک این سطح برگشت داده بشه، خب ممکنه مومنتوم حرکتی قوی باشه و این کف معتبر ما شکسته بشه. ولی وقتی با تاییدیه وارد میشیم این خطا از بین میره. ورود بدون تاییدیه باعث میشه که درصد موفقیت مومنتوم به شدت بیاد پایین. خب بعد از تشکیل کف معتبر در ادامه بعد از یک حرکت اصلاحی که انجام شده و اینجا ما شاهد تشکیل یک کف جزئی یا لو مینور هستیم و بعد از تایید این حرکت اصلاحیمون این سقفمون به عنوان سقف اصلی مشخص میشه.
و در ادامه با شکست آخرین کف اصلی که اینجا کف معتبر هستش شاهد تغییر روند هستیم، تغییر روند از صعودی به نزولی. آخرین کف اصلی که اینجا کف معتبر هست شکسته شده و شاهد تغییر روند هستیم. خب چون حرکت ما اینجا، ساختار ما در واقع اینجا نزولی شده و در ساختار نزولی ما شاهد تشکیل سقف‌های معتبر هستیم، یعنی کف‌های اصلی ما در ساختار نزولی تبدیل به سقف‌های معتبر میشن. در ساختار صعودی کف‌های اصلی ما تبدیل به کف‌های معتبر میشدن، ولی در ساختار نزولی سقف‌های اصلی ما تبدیل به سقف معتبر میشن. خب با شکست این کف معتبر و تغییر ساختار، چون آخرین کف صعودی ما شکسته شده، در نتیجه شاهد تشکیل سقف معتبر هستیم. در ادامه وقتی که شاهد تایید اصلاح هستیم، یعنی در واقع بعد از شکست سقف جزئی یا فرعی این حرکت اصلاحی ما تایید میشه، باعث میشه که این کف ما به عنوان کف اصلی مشخص بشه و اینجا رنج نزولی ما بین سقف اصلی و کف اصلی تشکیل میشه و هر حرکتی در این رنج یا در این ساختار نزولی برابر با پولبک و اصلاح خواهد بود تا وقتی که یکی از این سقف اصلی یا کف اصلی شکسته بشه. در صورتی که این کف اصلی شکسته بشه، خب برابر با ادامه ساختار نزولی خواهد بود و وقتی که در این رنج ما سقف اصلی ما شکسته بشه، برابر با تغییر ساختار از نزولی به صعودی خواهد بود. در ادامه شاهد هستیم که با شکست این کف اصلی در واقع این سقف اصلی ما که با شکست این کف اصلی تشکیل میشه، چون باعث ادامه ساختار نزولی شده و ساختار نزولی با شکست این کف اصلی ادامه پیدا کرده، این سقف اصلی بعد از شکست این کف اصلی تبدیل به سقف معتبر میشه. خب گفتیم که در ساختار نزولی سقف‌های اصلی ما تبدیل به سقف‌های معتبر میشن و در مقابل در ساختار صعودی کف‌های اصلی ما با ادامه ساختار باعث تبدیل به کف معتبر میشن. سقف و کف‌های اصلی ممکنه شکسته بشن، یعنی ممکنه قیمت برسه به کف و سقف اصلی و شکست اتفاق بیفته، ولی وقتی که کف و سقفی معتبر میشه، در واقع ما نقاطی که معامله‌گران بزرگ و سازمانی در اون نقاط وارد شدن رو تشخیص دادیم، چون میدونیم وقتی که کف و سقفی معتبر میشه یعنی معامله‌گران بزرگ و سازمانی میان سفارشات خرید و فروش خودشون رو در اون نقاط ثبت میکنن. ما هم در راستای حرکت اونا میتونیم وارد و خارج بشیم و موفقیت معاملات خودمون رو بالاتر ببریم. خب مشاهده میکنید که در ادامه با تشکیل این حرکت اصلاحی، یعنی وقتی که
این سقف فرعی یا جزئی شکسته میشه، این حرکت اصلاحی ما تایید میشه، حرکت پولبک ما تایید میشه و باعث میشه این کف به عنوان کف اصلی در نظر گرفته بشه. این کف به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه. چه موقعی که این حرکت اصلاحی ما با شکست سقف فرعی یا جزئی تایید بشه و برابر میشه با تشکیل این کف اصلی ما. خب رنج ما دیگه اینجا تغییر میکنه. اینجا رنج ما بین این سقف اصلی و این کف اصلی بود که حالا این سقف اصلی تبدیل به سقف معتبر شد چون ساختار ما نزولی بود. عرض کردیم که در ساختار نزولی سقف‌های اصلی تبدیل به سقف‌های معتبر میشن. رنج ما اینجا بودش و با شکست این کف اصلی و تشکیل این سقف اصلی و در ادامه تشکیل این کف اصلی رنج ما تغییر کرد. الان رنج ساختار نزولی ما بین این سقف و کف اصلی هستش و هر حرکت اصلاحی در این سقف اصلی و این کف اصلی برابر با پولبک هستش، فاز پولبک. در صورتی که این کف اصلی شکسته بشه برابر با ادامه ساختار نزولی هستش و این سقف هم تبدیل به سقف معتبر میشه در ادامه و در صورتی که این سقف اصلی در رنج ما که بین این سقف و کف هستش شکسته بشه برابر با تغییر ساختار هستش. خب مشاهده میکنیم که با شکست این کف اصلی که برابر با کف پایینتر هستش این سقف اصلی برای ما تشکیل میشه و چون این شکست باعث ادامه ساختار شده این سقف اصلی تبدیل به سقف معتبر میشه. به این صورت میتونیم سقف‌ها و کف‌های اصلی و معتبر رو در پراسکشن تشخیص بدیم. حالا شاید قبلا ما با سقف‌های فرعی و اصلی که حالا گفته میشد هایولو مینور و هایولو ماژور آشنایی داشتیم، ولی اینجا یه چیزی بالاتر از سقف اصلی تشکیل شده و اون سقف‌های معتبره. ما بعضی از سقف‌های معتبرمون سقف‌های اصلیمون تبدیل به سقف معتبر میشه و وقتی سقفی معتبر بشه انتظار داریم که قیمت به اون سقف واکنش نشون بده. چرا؟ چون اون سقفی است که معامله‌گران بزرگ و سازمانی میان سفارشات خودشون رو در اون نقطه ثبت میکنن و این نقاط برای ما ارزشمند هستش. در بعضی مواقع حرکت اصلاحی یا حرکت پولبک ما میتونه یک شکل یا حالت پیچیده‌ای داشته باشه، همونطور که مشاهده میکنید. یعنی خودش از یک ساختارهای فرعی و جزئی تشکیل شده باشه. این حرکت اصلاحی که بین سقف و کف اصلی ما تشکیل میشه، بین این کف اصلی و سقف اصلی ما تشکیل میشه، یک حالت پیچیده و خودش به صورت یک ساختارهای کوچکتر و جزئی تر هستش. ما به این اصلاح پیچیده یا به این حرکت پولبک پیچیده میتونیم ساختار داخلی بگیم یا ساختار داخلی نامگذاری کنیم. چرا؟ چون خودش از یک سری ساختارهای کوچک و جزئی حالا صعودی یا نزولی تشکیل شده. در واقع این حرکت
اصلاحی و پولبک ما هستش، چون بین کف و سقف اصلی ما تشکیل شده. ما رنج اصلی ما یک رنج صعودی هستش، چون کف اصلی ما پایین تر از سقف اصلی ما تشکیل شده. ساختار یا حرکت اصلی ما صعودی هستش و هر حرکتی که بین این سقف و کف انجام میشه حکم اصلاح و پولبک رو داره، ولی در مواقعی این حرکت اصلاحی یا حرکت پولبک شکل پیچیده‌ای به خودش میگیره. خودش از یک سری زیرساختارها و ساختارهای کوچک و جزئی تری تشکیل میشه که ما میتونیم با ساختار داخلی نامگذاریش کنیم. در حقیقت حرکت اصلاحی و پولبکه، ولی چون از یک سری ساختارهای کوچکتر و جزئی تری داخلش تشکیل شده و یک سری یه مقدار حرکت پیچیده تر شده، ما میتونیم بهش بگیم ساختار داخلی، ولی در واقع همون حرکت اصلاحی و پولبک ما هستش. خب در این ساختار داخلی سقف‌ها و کف‌های جزئی و اصلی هم تشکیل میشه. در ادامه وقتی که در ساختار داخلیمون که در واقع حرکت اصلاحی ما هستش، کف فرعی یا جزئی ما شکسته میشه، خب در ابتدا این حرکت اصلاحی تایید میشه. عرض کردیم که تایید حرکت اصلاحی برابر با شکست اولین کف یا سقف داخلی یا جزئی هستش که این حرکت اصلاحی ما تایید بشه که این سقف ما که اینجا تشکیل شده به عنوان سقف اصلی ایجاد بشه. یعنی در صورتی که این حرکت اصلاحی ما تایید نشه، خب ممکنه این سقف اصلی ما این بالاتر بره تشکیل بشه. وقتی که این حرکت اصلاحی ما تایید میشه، یعنی حداقل یک کف یا سقف فرعی یا جزئی شکسته میشه یا تشکیل میشه و شکسته میشه، اینجا این کف جزئی که یا فرعی که تشکیل شده بعد از اینکه شکسته شد، این سقف به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه. اگر این اتفاق نیفته، ممکنه این حرکت صعودی ادامه داشته باشه و سقف اصلی ما این بالاتر تشکیل بشه. این بالاتر شده یک حالت حرکت اصلاحی و پولبک باشیم و بعد تشکیل سقف اصلی. ممکنه این سقف اصلا سقف فرعی یا جزئی باشه. تا موقعی که پولبک و حرکت اصلاحی ما تایید نشه با شکست سقف و کف‌های فرعی یا جزئی، این سقف به عنوان سقف اصلی تایید نمیشه. در ادامه خواهیم گفتش که اساس تشکیل سقف و کف‌های اصلی شکست سقف و کف فرعی یا جزئی هستش. یعنی در صورت شکست سقف و کف جزئی یا فرعی برای ما سقف و کف اصلی تشکیل میشه. همچنین شکست سقف و کف اصلی باعث تشکیل سقف و کف‌های معتبر میشه. در ادامه وقتی که سقف اصلی ما اینجا شکسته میشه، پایین ترین کف بین این نقطه سقف اصلی و این نقطه‌ای که شکست انجام شده، دقت کنید، بین این نقطه سقف اصلی و این نقطه‌ای که شکست انجام شده، پایین ترین کف ما به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه. ما نمیایم این کف‌های دیگر رو در نظر بگیریم. پایین ترین کف از نقطه‌ای که سقف اصلی ما شکسته شده تا نقطه شکست ما یک خط افقی رسم میشه، از نقطه سقف اصلی تا نقطه شکست ما. تو این بازه، در این بازه، پایین ترین کف به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه. وقتی که شکست انجام میشه، پایین ترین کف به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه. خب ما شاهد این هستیم که وقتی این کف اصلی شکسته میشه، در واقع شاهد ادامه ساختار صعودی هستیم. اینجا ساختار ما صعودی بود،
کف و سقف اصلی تشکیل شده بود. کف اصلی ما پایین‌تر از سقف اصلی ما بود و گفتیم که در ساختار صعودی ما کف‌ها و سقف‌های بالاتر برای ما تشکیل میشه. و وقتی که مجدد این سقف اصلی شکسته میشه، ما شاهد ادامه ساختار صعودی هستیم. این کف برای ما در ابتدا به کف اصلی تبدیل میشه و در ادامه چون باعث ادامه ساختار صعودی شده، ساختار ما صعودی بوده و با شکست این سقف اصلی ساختار صعودی ما ادامه پیدا کرده. در نتیجه این سقف اصلی تبدیل به سقف معتبر میشه. گفتیم که در ساختار صعودی کف‌های اصلی ما تبدیل به کف معتبر میشه. ساختار صعودی یعنی تشکیل سقف و کف‌های اصلی بالاتر. وقتی که ساختار صعودی ادامه پیدا میکنه و سقف‌های اصلی شکسته میشه، کف‌های اصلی ما تبدیل به چی میشه؟ به کف‌های معتبر. کف‌های معتبر هم کف‌هایی هستن که در اون نقاط معامله‌گران بزرگ و سازمانی سفارشات خرید فروش خودشون رو ثبت میکنن و ما احتمال میدیم که قیمت وقتی به این نقاط برسه، یعنی به این سقف و کف‌های معتبر برسه، شاهد واکنش و برگشت قیمت از این سقف و کف‌های معتبر باشیم. در ادامه خواهیم گفتش که شکست سقف و کف‌های معتبر با شکست سقف و کف‌های حالا فرعی و اصلی اصلا متفاوت هستش. ما شکستی که در تغییر ساختار یا ادامه ساختار یا مشخص کردن ساختار در نظر میگیریم با شکستی که از سطوح معتبر یا سقف و کف‌های معتبر در نظر میگیریم متفاوت هستش. شکستی که به منجر میشه به تغییر ساختار یا ادامه ساختار رو میتونیم حتی با سایه کندل هم در نظر بگیریم، ولی تایید شکست سقف و کف‌های معتبر به این صورت نیست که در ادامه خواهیم گفتش در جلسات آینده. خب در ادامه شاهد این هستیم که با تایید این حرکت اصلاحی، یعنی در واقع با شکست این کف فرعی یا جزئی، سقف اصلی ما اینجا تشکیل میشه. یعنی در واقع رنج ما اینجا تشکیل میشه. رنج ما تغییر کرد. اینجا رنج اصلی ما بین این کف و سقف بود. حالا با تشکیل این سقف کف اصلی و این سقف اصلی، رنج صعودی ما یعنی اون حرکت اصلی، در واقع حرکت اصلی ما که بین کف و سقف اصلی قرار داره و تغییر میکنه و هر حرکتی بین این کف و سقف اصلی برای ما پولبک و یا اصلاح خواهد بود تا موقعی که یکی از این کف و سقف اصلی یا معتبر شکسته بشه. خب در ادامه شاهد این هستیم وقتی که این کف اصلی ما که اینجا اصلا کف معتبر شده شکسته میشه، انتظار داشتیم قیمت از این کف واکنش نشون داده بشه یا نزدیک این کف واکنش نشون داده بشه، ولی ما هیچ وقت بدون تاییدیه حتی در سطوح معتبر یا سقف و کف‌های معتبر نباید وارد معامله بشیم. حتما باید با تاییدیه وارد معامله بشیم. خب با تایید شکست کف معتبر ما که اینجا سقف کف اصلی بوده و تبدیل به کف معتبر شده، در واقع تغییر ساختار تایید میشه. آخرین کف اصلی صعودی ما بوده که به کف معتبر هم تبدیل شده و با شکست این آخرین کف صعودی تغییر ساختار برای ما تایید شده. وقتی که ما سقف‌ها و کف‌های اصلیمون رو
به درستی تشخیص بدیم، در واقع تغییر ساختار یا ادامه ساختار رو میتونیم به درستی تشخیص بدیم. در صورتی که نتونیم بین سقف و کف اصلی و فرعی تشخیص درستی داشته باشیم، در تشخیص تغییر ساختار یا ادامه ساختار اشتباه کردیم. خب تغییر ساختار یا ادامه ساختار به خاطر شکست سقف و کف‌های اصلی یا معتبر هستش. در صورتی که ما اینجا این کف اصلی رو درست تشخیص ندیم به عنوان کف اصلی و بیایم اینو در نظر بگیریم، این کف که الان کف فرعیه رو به عنوان کف اصلی در نظر بگیریم، خب شکست ما به عنوان تغییر ساختار اشتباهه و بگیم این شکست فیک بوده. در اصل ما شکستی به نام شکست فیک نداریم. اینجا باید بگیم تشخیص ما در تعیین سقف و کف‌های اصلی و فرعی اشتباه بوده. ما نتونستیم به درستی سقف و کف‌های اصلی و فرعیمون رو درست تشخیص بدیم. در نتیجه منجر به تشخیص اشتباه ما در تغییر ساختار شده. ما چیزی به نام شکست فیک نداریم. باید اینجا به این نتیجه برسیم که در تشخیص سقف و کف‌های اصلی اشتباه داشتیم. حالا اسمای متفاوتی میتونیم برای این شکست‌های اشتباه در نظر بگیریم، ولی در کل به درستی تشخیص دادن سقف و کف‌های اصلی منجر به تشخیص درست در تغییر ساختار و یا ادامه ساختار خواهد شد و این نکته بسیار مهمی هستش که ما به درستی و دقیق بتونیم سقف و کف‌های اصلیمون رو تشخیص بدیم. خب در ادامه شاهد هستیم که با شکست این کف اصلی ساختار ما نزولی میشه. ساختار نزولی ما تایید میشه. با تایید ساختار نزولی در واقع سقف اصلی که اینجا تشکیل شده تبدیل به سقف معتبر میشه. اشاره کردیم که در ساختار نزولی سقف‌های اصلی تبدیل به سقف‌های معتبر میشن و در مقابل در ساختار صعودی کف‌های اصلی تبدیل به کف معتبر میشه. خب در ادامه با تایید حرکت اصلاحی یا حرکت پولبک ما که با شکست اولین سقف و کف فرعی این حرکت اصلاحی حرکت پولبک تایید میشه، این کف ما اینجا به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه و رنج نزولی ما یا ساختار اصلی نزولی ما بین این سقف و کف اصلی تشکیل میشه. رنج های نزولی که داخلش حرکت اصلاحی یا حرکت پولبک اتفاق میفته بین سقف و کف های اصلی یا سقف و کف های معتبر تشکیل میشن. ما وقتی اصطلاح اینجا میگیم رنج نزولی ما بین این سقف و کف اصلی هستش تا موقعی که دو تا سقف و کف اصلی یا سقف و کف معتبر تشکیل نشده ما نمیتونیم بگیم رنج نزولی ما تشکیل شده. الان با تشکیل این کف اصلی در واقع رنج نزولی ما تایید میشه. رنج نزولی ما وقتی تایید بشه هر حرکتی بین این کف اصلی و این سقف اصلی یا سقف معتبر به عنوان هر حرکت اصلاحی به عنوان پولبک در نظر گرفته میشه.
خب در صورتی که این کف اصلی شکسته بشه منجر به ادامه ساختار میشه، ادامه ساختار نزولی. ساختار نزولی ما اینجا تایید شد با شکست این آخرین کف صعودی ما و در ادامه با شکست این کف اصلی ساختار نزولی ما ادامه پیدا میکنه، ادامه ساختار نزولی خواهد بود و اگر این سقف اصلی بیاد شکسته بشه برابر با تغییر ساختار خواهد بود. خب در ادامه مشاهده میکنیم که با شکست این کف اصلی بالاترین سقف از نقطه شکست تا نقطه کف اصلی، اگر دو تا خط عمودی رسم کنیم از این کف اصلیمون و از این نقطه‌ای که شکسته شده، بالاترین سقف به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه. با شکست این کف اصلی بالاترین سقف به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه و چون باعث ادامه ساختار نزولی شده، این سقف اصلی تبدیل به سقف معتبر میشه. امیدوارم این توضیحات باعث ساده تر شدن و بهتر شدن تشخیص سقف و کف‌های اصلی و معتبر شده باشه. اکثر معامله‌گران در تشخیص سقف و کف‌های اصلی مشکل دارن و براشون سخت این تشخیص. وقتی که سقف و کف‌های اصلی به درستی تشخیص داده نشن، در واقع تشخیص تغییر ساختار یا ادامه ساختار به درستی انجام نشده و با عباراتی مثل شکست فیک و اسامی مشابه مواجه میشیم، در صورتی که تشخیص سقف و کف‌های اصلی و فرعی اشتباه بوده. برای بهتر شدن یادگیری این جلسه چند مثال بر روی چارت واقعی با هم تمرین خواهیم داشت. با من همراه باشید. نمودار طلا تایم 1 ساعته رو مشاهده میکنید. در این نمودار قصد داریم که ساختار مارکت و همچنین تشخیص سقف و کف‌های اصلی و معتبر رو مشخص کنیم. در ابتدا این نکته گفته شه که چرخش قیمت باعث تشکیل سقف و کف‌ها میشه. یعنی در واقع نقاطی که قیمت چرخش داره سقف و کف‌ها رو برای ما به وجود میاره. اگر ما نمودار قیمتی یا این کندل ها رو به عنوان یک خط در نظر بگیریم، خطی که به جای کندل ها خطی ترسیم کنیم، نقاطی که خط تغییر جهت میده و در واقع شیب خط تغییر پیدا میکنه به عنوان نقاط چرخش قیمت در نظر گرفته میشه که برای ما سقف و کف ها رو بر روی نمودار تشکیل میده که این سقف و کف ها به سقف و کف های فرعی و اصلی تقسیم میشن. در واقع وقتی که سقف و کف فرعی یا جزئی رو به درستی تشخیص بدیم منجر به تشخیص درست سقف و کف اصلی خواهد شد و همچنین وقتی سقف و کف های اصلی رو به درستی تشخیص بدیم منجر به تشخیص درست ساختار مارکت و همچنین تشخیص
درست تغییر ساختار و یا ادامه ساختار خواهد شد. در نتیجه تشخیص درست سقف و کف‌های فرعی و اصلی برای ما خیلی مهمه. بر روی نمودار مشاهده می‌کنید که شاهد یک حرکت صعودی قوی هستیم. یک حرکت صعودی داریم که میتونیم این کف رو به عنوان کف اصلی در نظر بگیریم، چون شروع حرکتمون یک حرکت صعودی قوی هستش. کف شروع حرکتمون رو به عنوان یک کف اصلی در نظر میگیریم. در ادامه شاهد تشکیل یک کف فرعی یا جزئی هستیم. اینجایی که قیمت چرخش داشته و تغییر جهت داده به عنوان یک کف فرعی یا جزئی در نظر میگیریم. در صورتی که این کف فرعی یا جزئی شکسته میشد، چون ما ساختارمون یک ساختار صعودی هستش با توجه به این حرکت با مومنتوم قوی که تشکیل شده، در صورتی که این کف فرعی شکسته میشد، ما شاهد تشکیل یا تایید حرکت اصلاحی یا پولبک بودیم و این سقف برای ما تبدیل به سقف اصلی میشد، ولی این کف فرعی یا جزئی شکسته نشده و در ادامه شاهد ادامه حرکت هستیم و اینجا در این نقطه کف فرعی یا جزئی ما شکسته میشه. خب وقتی این کف شکسته میشه، در واقع حرکت اصلاحی یا پولبک ما تایید میشه و وقتی این حرکت اصلاحی یا پولبک تایید بشه، مشاهده میکنید که این سقف، یعنی بالاترین سقف، از این نقطه شکست تا این کف فرعی یا جزئی به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه. به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه. خب وقتی کف و سقف اصلی ما مشخص بشه، در واقع رنج اصلی صعودی ما مشخص خواهد شد. رنج اصلی صعودی ما مشخص خواهد شد. رنج اصلی صعودی ما بین این کف اصلی و این سقف اصلی تشکیل میشه و هر حرکتی در این رنج، یعنی در بین این کف اصلی و سقف اصلی، برابر با حرکت اصلاحی و پولبک خواهد بود. در صورتی که این کف اصلی شکسته بشه، ما شاهد تغییر ساختار خواهیم بود و در صورتی که این سقف اصلی شکسته بشه، ما شاهد ادامه ساختار خواهیم بود. در ادامه مشاهده میکنیم که سقف اصلی ما شکسته میشه. اینجا سقف اصلی ما شکسته میشه. شکست این سقف اصلی منجر به این میشه که پایین ترین کف ما، اینجا سقف اصلی ما شکسته میشه در واقع و پایین ترین کف ما به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه. در واقع از نقطه‌ای که شکست انجام میشه تا سقف اصلی ما به عنوان پایین ترین کف به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه. این نقطه رو اگه در نظر بگیریم، از نقطه‌ای که سقف اصلی ما تشکیل شده تا نقطه‌ای که شکست در اینجا اتفاق افتاده، ما پایین ترین نقطه‌مون رو به عنوان پایین ترین کفمون رو در واقع به عنوان کف اصلی در نظر میگیریم. یک کف
بالاتر تشکیل میشه. اینجا در واقع ما شاهد تشکیل یک کف بالاتر هستیم. کف اصلی ما اینجا بود، اینجا شاهد تشکیل کف بالاتر هستیم. خب چون این حرکت باعث ادامه ساختار شده، ساختار ما تو این رنج صعودی بود، کف اصلی پایینتر از سقف اصلی قرار گرفته و ساختار ما یک ساختار صعودی هستش و چون اینجا با شکست این سقف اصلی ساختار ما ادامه پیدا کرده، باعث ادامه ساختار شده، در نتیجه این کف اصلی ما تبدیل به کف معتبر میشه. اشاره شد که در ساختار صعودی کفهای اصلی ما تبدیل به کفهای معتبر میشن و در ساختار نزولی سقفهای اصلی ما تبدیل به سقف معتبر میشن. در ادامه این با تشکیل کف فرعی یا جزئی، اینجا چرخش قیمتی که اینجا مشاهده میکنید برای ما یک کف فرعی یا جزئی تشکیل شده. با شکست این کف فرعی یا جزئی، اینجا شکستی که اتفاق میفته، در واقع این سقف برای ما تبدیل به سقف اصلی میشه و چون بالاتر از این سقف اصلی قرار گرفته میتونیم بهش بگیم سقف بالاتر یا هایر های. یک سقف بالاتر یا هایر های برای ما اینجا تشکیل میشه. خب در ادامه مشاهده میکنیم که هر حرکتی بین این کف اصلی و سقف اصلی برای ما پول بک خواهد بود. یعنی در واقع رنج صعودی ما اینجا آپدیت میشه و تغییر میکنه. رنج صعودی ما بین این کف اصلی و سقف اصلی قرار میگیره. رنج صعودی ما تغییر میکنه و وقتی رنج صعودی ما تغییر کنه، شکست این کف اصلی برابر با تغییر ساختار خواهد بود و شکست سقف اصلی ما برابر با ادامه ساختار خواهد بود. خب در ادامه مشاهده میکنیم که کف اصلی ما شکسته میشه. در این نقطه کف اصلی ما شکسته میشه و تغییر ساختار برای ما به وجود بیاد. این در واقع آخرین کف صعودی ما که کف اصلی هستش و حتی اینجا تبدیل به کف معتبر شده، وقتی شکسته میشه تغییر ساختار برای ما ایجاد میشه. خب ما انتظار داشتیم چون این کف معتبر بود قیمتش واکنش نشون داده بشه، ولی ما بدون تاییدیه صرفاً در نزدیک کف و سقف‌های معتبر نباید وارد معامله بشیم. حتما باید تاییدیه گرفته بشه برای ورود، چون سقف و کفی که معتبر میشن قرار نیست شکسته نشه. خب سقف و کف‌های فرعی و اصلی ما به راحتی شکسته میشن، ولی وقتی که سقف و کفی معتبر میشه دیگه به راحتی شکسته نمیشه و ما انتظار داریم، انتظار اولیه‌مون اینه که قیمت در نزدیک سقف و کف‌های معتبر واکنش یا برگشت یا ریورس داشته باشه، ولی بدون تاییدیه وارد شدن حتی در سقف و کف‌های معتبر یا نزدیک سقف و کف‌های معتبر اشتباهه. خب در ادامه مشاهده می‌کنیم که با شکست این کف اصلی، یعنی آخرین کف صعودی ما، ساختار ما نزولی میشه و این سقف اصلی ما چون ساختارمون نزولی شده به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه. الان ساختار ما نزولی شده، در نتیجه سقف اصلی که اینجا داشتیم به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه. اشاره شد که در ساختار نزولی سقف‌های اصلی ما تبدیل به سقف معتبر میشن. در ادامه شاهد
هستیم که با شکست این کف فرعی یا داخلی، اینجایی که قیمت چرخش داشته، به عنوان سقف فرعی یا داخلی در نظر گرفته میشه. با شکست این سقف داخلی یا فرعی در حقیقت حرکت اصلاحی یا پولبک ما تایید میشه و این کف به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه. کف به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه. خب وقتی که این کف به عنوان کف اصلی در نظر گرفته بشه، در واقع رنج نزولی ما تایید میشه و رنج اصلی نزولی ما بین این سقف و کف قرار میگیره. در واقع هر حرکتی که بین این سقف و کف اصلی در رنج نزولی ما انجام بشه برابر با حرکت اصلاحی یا پولبک خواهد بود. خب در ادامه مشاهده میکنیم که سقف اصلی ما که اینجا حتی به سقف معتبر هم تبدیل شده شکسته میشه و مجدد ما شاهد تغییر ساختار هستیم. از این نقطه شاهد تغییر ساختار هستیم. سقف اصلی ما شکسته میشه در این نقطه و ما شاهد تغییر ساختار هستیم و پایین ترین کف ما که اینجا کف اصلیمون هم هست، چون ساختارمون صعودی شده به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه. این کف ما به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه. خب در ادامه شاهد این هستیم که با شکست حالا کف داخلی که اینجا تشکیل میشه، قسمت کف داخلی که تشکیل میشه شکسته میشه و سقف ما، این سقف ما در واقع وقتی که کف داخلی ما شکسته میشه حرکت اصلاحی یا پولبک ما تایید میشه و این سقف ما به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه. این سقف به عنوان یک سقف اصلی در نظر گرفته میشه. خب رنج ما اینجا تغییر میکنه دیگه، چون ساختار ما صعودی شده، کف ما مشخصه، کف اصلی ما، سقف اصلی ما مشخصه، در نتیجه رنج ما مشخص میشه. رنج صعودی اصلی ما بین این کف و سقف قرار میگیره و هر حرکتی بین این کف و سقف برابر با حرکت اصلاحی یا پولبک خواهد بود تا موقعی که یکی از این کف اصلی یا سقف اصلی شکسته شه که منجر به تغییر ساختار یا ادامه ساختار بشه. خب مشاهده میکنیم که در ادامه این سقف اصلی ما در این نقطه شکسته میشه و شاهد ادامه ساختار هستیم. در این نقطه سقف اصلی ما شکسته میشه و شاهد ادامه ساختار هستیم. ساختار صعودی ما ادامه پیدا میکنه و پایین ترین کف از نقطه شکست که اینجا میشه تا سقف اصلی ما که اینجا میشه به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه، یعنی کف بالاتر، هایر لو. گفتیم در ساختار صعودی کف و سقف های بالاتر تشکیل میشه و در ساختار نزولی کف و سقف های پایین تر تشکیل میشه. خب در ادامه
شاهد هستیم که این کف داخلی که اینجا تشکیل شده شکسته میشه. این کف داخلی ما اینجا شکسته میشه. کف حالا فرعی یا جزئی که ما گفتیم کف داخلی، همون کف فرعی یا جزئی اینجا شکسته میشه و باعث میشه این حرکت اصلاحی یا پولبک ما تایید بشه و این سقف ما به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته بشه. این در واقع یک سقف بالاتر یا هایر های. این سقف تبدیل به سقف بالاتر یا های هال میشه که همون سقف اصلی هستش. با شکست این کف جزئی یا فرعی سقف اصلی ما تایید میشه. این در حقیقت حرکت اصلاحی یا پولبک ما تایید میشه و بعد حالا بالاترین سقف از نقطه شکست تا این کف فرعی جزئی ما به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه. ما در حرکت صعودی شکست کف ها برای ما مهمه و همچنین در حرکت نزولی شکست سقف ها برای ما مهمه. یعنی در حرکت صعودی شکست آخرین کف فرعی منجر به این میشه که حالا بالاترین سقف تبدیل به سقف اصلی بشه و همچنین در حرکت نزولی شکست آخرین سقف فرعی یا جزئی منجر به این میشه که پایین ترین کف ما تبدیل به کف اصلی بشه. خب وقتی که کف و سقف اصلی ما آپدیت شد یا تغییر کرد، در واقع رنج صعودی ما تغییر پیدا میکنه. رنج صعودی ما میشه از این کف به این سقف اصلی. رنج صعودی ما تغییر کرد و وقتی رنج صعودی ما تغییر میکنه، هر حرکت قیمتی بین این کف و سقف اصلی برابر با حرکت اصلاحی یا پولبک خواهد بود و شکست این کف اصلی منجر به تغییر ساختار خواهد شد و شکست این سقف اصلی منجر به ادامه ساختار خواهد شد. در ادامه با شکست این کف اصلی که آخرین کف اصلی در ساختار صعودی هستش، تغییر ساختار از صعودی به نزولی تایید میشه. با شکست کف اصلی ما تغییر ساختار از صعودی به نزولی تایید میشه و این سقف اصلی ما تبدیل به سقف معتبر خواهد شد. خب گفته شد که در ساختار نزولی سقف‌های اصلی ما تبدیل به سقف معتبر خواهند شد و در ساختار صعودی کف‌های اصلی ما تبدیل به کف معتبر خواهد شد. در ادامه با شکست اولین سقف فرعی یا جزئی حرکت اصلاحی یا پولبک ما تایید میشه و این کف ما به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه. خب این کف ما وقتی که کف اصلی بشه، در واقع رنج نزولی ما بین این سقف اصلی و این کف اصلی تایید خواهد شد. رنج نزولی ما بین سقف اصلی و کف اصلی قرار میگیره و هر حرکتی بین سقف اصلی و کف اصلی حرکت اصلاحی یا پولبک خواهد بود. در صورتی که کف اصلی ما شکسته بشه، شاهد ادامه ساختار خواهیم بود، ادامه ساختار نزولی خواهیم بود و در صورتی که کف اصلی سقف اصلی ما شکسته بشه، شاهد تغییر ساختار خواهیم بود و به همین صورت ساختار مارکت و تشخیص سقف و کف‌های اصلی یا معتبر مشخص خواهد شد. به پایان این جلسه رسیدیم. اگر بخوایم یک جمع‌بندی و خلاصه ای از جلسه دوم که شناخت ساختار مارکت در پروسکشن بود و
مرور کنیم به این صورت بود که ساختار مارکت در 3 حالت صعودی، نزولی و حالت خنثی تشکیل میشه. در ساختار صعودی ما شاهد تشکیل سقف‌ها و کف‌های بالاتر هستیم و از مشخصه‌های ساختار صعودی تشکیل سقف‌ها و کف‌های بالاتر خواهد بود و در ساختار نزولی سقف‌ها و کف‌های اصلی پایین‌تر تشکیل خواهد شد و در حالت سوم که ساختار خنثی خواهد بود سقف‌ها و کف‌های برابر تشکیل خواهد شد. در ساختار صعودی ما انتظار داریم که سقف‌های اصلی شکسته بشه و کف‌های اصلی ما تبدیل به کف معتبر خواهد شد و در ساختار نزولی انتظار داریم که کف‌های اصلی ما شکسته بشه و سقف‌های اصلی ما به سقف معتبر تبدیل خواهد شد. امیدوارم این جلسه برای شما مفید واقع شده باشه. در جلسه بعدی که جلسه سوم خواهد بود با ساختار مارکت در سیستم معاملاتی ایچیموکو آشنا خواهیم شد. تا جلسه بعدی موفق و پایدار باشید.